اونجایی که شناسنامه‌ام نشون میده 14 بهمن 1127 متولد شدم. یه روز خیلی سختی بوده، هم از لحاظ سیاسی و هم از لحاظ سرما. ولی یه تصوری دارم از اون زمستان سخت. همیشه تبریز رو به نظر من فلینی در اون آمار کردش نشون داده، اون برفا و کوچه‌هایی که بوده این ور اون ورش دیده نمیشد. دوران خیلی سختی بود. دوران به نظر من بعد از ملی شدن نفت و اینا هست که خب اوضاع سیاسی فرق کرده یه مقدار، ولی شروعش هست. پدرم چاپخونه داشت و نقاش بود، گراورساز بود. از کارگری رفته بود و خودش چاپخونه داشت، یه دو نفر کارگر دیگه. یادم هست کودکیم همین زیر کرسی که میشستیم ایشون داشت نقاشی میکرد برای من. یه دفترچه‌های می آورد، بعد یه نقاشی‌های می‌چشید، بعد اون دست من چه میافتاد اونا رو پررنگ می‌کردم. میافتاد یه مقدار، نه که بیفته، یه جاش میافتاد، دوباره می‌چشیدم. یهو می‌بینی 50 تا از اون چشیدم شبیه هم، والا بعض تغییرم پیدا می‌کرد. خونه‌مون رنگ روغن، تابلوهای رنگ روغن بود، کار آبرنگش بود. پدرم استعداد خیلی خوبی داشت، چون ایشون با اون استعدادش در اون زمان آدم روشنفکری بود. مادرم خانه‌دار بود، اهل هنر زیاد نبود. اختلافی هم با پدرم همینو داشت. مکافات این بود، جنگ پدر و مادرمون و یأس و ناامیدی و اختلافات خیلی شدیدی داشتن از لحاظ احساسشون. 5-6 سالم که شد منم رفتم تو چاپخونه. یادم از مجله ترقی اون موقع بود میومد. توفیقم میدیدم، ملی شدن نفت و اینا و کاریکاتور اینا. و هر طریق از اون اول نقاشی رو مدیون پدرم هستم. شروعش با پدرم شد. مادر بزرگی داشتم، بیشتر با اون بودم، اخت بودم تا 1133 چون از دنیا رفت. و اون که رفت دبستانم شروع شد. از اون روزای اولم من یادمه نقاشیام مطرح شد. عشق علاقه‌ای داشتم در یه مدرسه‌ای که دور افتاده تر اینجا بود و نمیدونم محیط تو بیابون بود، کاروانسرا بود اون موقع کنارش دیگه. از اون به بعدش دیگه خونه و زندگی نبود. آموزش خیلی دقیق و استعدادسنجی نشد در مورد من. تا حالا فکر میکنم همه چی با شانسی پیش رفتم، یا این باشه یا اون باشه. انتخابی در مورد من نشد که من چه مقدار استعداد دارم. کارهای سوم چهارم هم دارم، نقاشش نگه داشتم. خوشبختانه عشقی که داشتم نگه داشتم اینا رو. حالا هم دارم. نمراتی که دادن 16 15. در سوم و چهارم بودم پدرم برای من یه کتاب داد. حالا دارم اون کتاب. کتابی بود در مورد طبیعیات، نمیدونم بحث شیمی و حیوانات و اینا بود. گفت از این بکش. بعدها هم کتابی به دست من رسید مثل ماکس ارنست. دیدم کار مونتاژ از همون کتاب کرده. دارم اونا رو. ماکس ارنست کارهای گرافیکی سورئالیستی داشته که از همون کتابی که من داشتم اونم از اونا مونتاژ کرد. خیلی جالب بود برای من. و من شروع کردم از روی اون حیوانات اینا نقاشی کشیدم. می آوردم. معلم چهارم ابتدایی بود. بیش از اشکالات رو با خود نویس رد می کرد. بعدم می اومد دست نزن اونا رو. میده خیلی بد بود اصلا. شما فکر کنید من با مداد کار کرده بودم، حالا هم دارم همون شکلی عقابی کشیده بودم، با خود نویس خطی کرده بود. همینجوری نمیتونستم، جرئت نداشتم که دست نزن به بذار باشه. جایی که ما زندگی می‌کردیم متوول بودیم، طبقه متوسط بودیم، یه حیات بزرگی داشتیم و درخت و اینا بود و خوب بود، بد نبود زندگی. ولی
محیط بیرونمون، بهداشتمون، نمیدونم همون رفتمون داستانیه واقعا. یه رادیو داشتیم خیلی جالب بود اون موقع و اون ساله یه دزدم اومد اون رادیومونم برد، بعد پیدا کردیم. خب این رادیو ارتباطی بود. این خاطره خیلی جالبی دارم که پدرم یه روز اومد اونو کفر کرد رادیو. خب اونجا یه حرفای عاشقانه میشن. من اینو برای بچه‌ها میگم که اون موقع رادیو با این وضعیتش یه شعری بود، نمیدونم چطوری میگه اونو. ما اومدیم بیرون پیسیم از اون بورو یه 2 کیلومتر 3 کیلومتری گوش میکردیم بود داستان شب رو گوش کنیم. بیشتر تابستونا تو خونه بودم، بیشتر دوست داشتم بیرم بیرون بازی کنم، کوچه بازی میکردم، ولی مشکلات ارتباطی رو نمیذاشتم پدر مادرم با اینا باشم. یه محله بود که یه مرزبندی داشت، مذهبی بود ولی یه طرفش طبقه متوسطی بود، یه مرزی بود، حالا به هم ریخت اونجا. خاطرات خیلی زیادی دارم از اون موقع. مثلا واقعیتش حموم زنونه همیشه ذهنم هست. صف وای میستادن تا بریم زیر دوش، میبردن زیر دوش، روی دوش آب جر داغ میکردم مثلا اونجا. حموم رفتن ما خیلی طول میکشید، وسطا میمدیم یه چیزی هم میخوردیم بعد برمیگشتیم، بعد باز میشستن. آخره چه میمدیم بیرون دیگه گفتم خدایا ما را تموم شدیم. پامون و بدنمون همون چندش هم میشد، نمیتونم راه برم. یعنی داستانیه اینا نوشتنی است. خب از اون در اومدیم افتادیم پدرمون. یعنی یه روز گفتن که همون گفتن که اینو دیگه نیار بزرگ شده. بعد پدرم که اومد یه داستان دیگه گوشو از ساعت 4 منو بیدار میکرد چون میگفت بلند شو. خب منم بلندی بچه بودیم میخوایم مدرسه بریم. 5 منو میبرد و مثل اون داستان درویشیان جلو میرفتیم. ما شب بخچه رو درست میکردیم میرفتیم همون کسی نبود، ما بودیم و اون یه دلاچ کوری بود. و منم یه چیز ذهنی دارم، خب بعضی موقع چشتم حالا دیگه نمیتونم بچشم اون صورتهای خیال و ذهنی ما، ولی همیشه تو ذهنم هست. و یه حس خاصی دارم بعد از حموم در اومدن، اینو همون حسی که در اون زمان داشتم، یه حس شادی بخش دارم همیشه برای من پیش نمیاد. من فکر کردم و عناصر چهارگانش باشلار مثلا در مورد خاچویی اینا میگه من آب برای من تأثیر گذاشت و یه لذت خاصی میبرم. همون موقع هم این حس رو داشتم، یه حالت دگرگونی برای من پیش میاد که دوباره همون محیط همون صحنه پیش میاد. تابستونا هم بیشتر خونمون بالای درخت توت بودم، میتونستم شهر رو ببینم. پدرم در رو میبست و قفل میکرد که من از اون حیاتم نیام بیرون. من احساس میکردم از اون بالا نگاه میکردم فرودگاه رو میدیدم خیلی دور، حالا نمیتونم ببینم از اون خونم، ولی یه حالت خیلی آزادی به من دست میداد. یعنی از خونمون که پله داشت میرفتم، ولی میرفتم بالای توت، از صبح میرفتم بالای توت میخوردم و نگاه میکردم به اون عمق. پرواز پرنده ها همش برای من آزادی بود، میخواستم برم اونجا از این تنگ این خونه. مادرم هم آدم دیسیپلینی بود، میزد ما رو و مکافات تو حیات. من میچرخیدم، یه روز چرخیدم رفتم زیر زمین، در رو بست. یعنی اولین زندانیام همون خونه‌مون بود، یعنی همون آزادیمو بست. من زدم شیشه رو شکوندم، یعنی خیلی کودک بودم، شیشه رو شکوندم که ول کن منو. اومدم دبیرستان امیرخیزی دولتی بود اون موقع. من ریاضی من بد نبود، درسای دیگه هم بد نبود، متوسط، ولی نقاشیم دیگه خیلی علاقه داشتم. و در این حال سینما را که خیلی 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 علاقه‌مند بودم. مکافات می‌کشیدیم تا از پدرم یه پولی گیر بیاریم بریم سینما. مکافات بود. اونقدر وای میستادم که بعد از ظهر این بیاد بیرون و بعد التماس میکردیم که فیلمی بخوام بریم و اونم میداد، خوشحال میشه، نمیداد چه اوضاع بود. در هفتم یه معلمی داشتم آقای شهلافر، ایشون برای ما خط
مینوشتم و معلم نقاشیمونم بود. کاری نداشت که من چه اصولی، یه مدلی داشتم اونو میدادم کار. ولی وسطای همون کلاس هفتم چه بودم این اومد یه مدل زنده گذاشت، مثلا پالتوی گذاشت گفت اینو بچشین. به نظر من این خیلی جالب بود برای من و یادم نمیداد چجوری کار کنیم، همینجوری بچشیم و یه ساعتی هم مثلا فرصتی بود تا اون موقع بچشم. خب خونه هم پدر کمک میگرفتم، ایشون هم راهنمایی میکرد، ولی هیچ موقع من نمیگفت برو تو نقاش، برو تو اینجوری باش. زیاد دلبستگی نداشت من نقاش بشم، هنرمند. بیشتر دوست داشت من برم مثلا پزشک بشم، مهندس بشم، چه شدم و زجر کشیدم، یه عمری زجر کشیدم. هفتم چه تمام کردم، تابستون من رفتم چاپخونه کار میکردم، چاپخونه رو تمیز میکردم. همیشه تابستونا چاپخونه ما تمیز بود چون من کار میکردم. میرفتم آب میآوردم، سطل آب میآوردم، بعد ظهری 5 ریال میداد. من میرفتم نون پنیر میخوردم تا اون پسندازمو بکنم، روزی یک شنبه بتونم کیهان بچه‌ها بخرم. ولی نمیدونم 5 ریال بود، 3 ریال بود، 2 ریال، یادم نیست. بعضی موقع که برای اون مشتریا کار زیادی میکردم، برای من یه پولی میدادم. اون روز میرفتم کباب میخوردم، آبگوش میخوردم و لذت. و همین آبگوش خوردن ها مکافات برای من پیش آورد. اصلا از جلوی یه چلو کبابی اونجا بود و من اون روزش نون پنیر میخوردم، میومدم فقط از اونجا بو میکردم اون چلو کبابی رو، میدیدم یه عده میام میخورن، من نمیتونم. یعنی زندگی من ریاضت بوده، واقعیتش. و همون سبزی‌ها که خوردم کلاس هفتم رو تموم کرده بودم. اواخر تابستون مریض شدم، حصبه گرفتم، تیفوید. بعد مدرسه ها که باز شد، من خیلی علاقه‌مند بودم. اول مهر ماه هست وایسه برم مدرسه رفتیم. اون زمان شاه اومده بود تبریز. خب بچه‌ها رو می‌بردن صف هم ایستادیم، هی وایستا که اینا بیان. دوره نگاهت من دوره‌ای بود که من وایسته مواظب می‌شدم و ما اونقدر وایستادیم آخرش هم نیومد. این مسئله شده تو تبریز که شاه جل مثلا نجشته، یعنی نمی اومد. آخرش هم چه می اومد یه رد می شد و می رفت. ما هم سیاه لشکر بودیم اونجا وای می استادیم، چپ می زدیم. حالا داستانی اینم. همین آبان ماه که اومدم بعضی درسام ضعیف شده بود، ولی خوب 10 و اینا گرفته بودم. من یادمه جبر رو شروع شده بود اینا و من خودم رسوندم. بحثم اینجا نقاشی هست. خب معلم نقاشی اومده بود، یه مدل، همیشه یه مدلی بود که اونو داده بود و من اومدم و با این اشکال آخر و این شستم چشیدم، آوردم. گفت اینو چی چشیده؟ خب خودم چشیدم. قبل از اون زده بود تو سرم، نمیشناخت منو. قبل از اون نمیشناخت، ولی هفته دیگه چشیدم آوردم. گفت اینو چی چشیده؟ گفتم خودم چشیدم. بهش از 20 شروعش آقای حسین پور، خدا رحمت کنه. هفته دیگه شروع شد. تأثیر خوبی بود برای من. درسته بعدها دیدم گفتم چرا به من یاد نداد. گفت آخه اونجا محیطی بود. اینجا من علاقه دوگانگی داشتم، سینما، تئاتر و نقاشی. تئاتر رو بیشتر دوست داشتم. نهم که تمام شد من رشته‌ام عوض کردم، شد ریاضی شدم. بد نبود ولی زیاد نمیخوندم. همش دوست داشتم مثلا بیشتر برم سینما، فیلم و سینما. دهه‌های 1950 اینا به بعدش میدونید فیلم‌های آمریکایی اومد. مادرم میگفت کجا میری؟ عصر را میگفتم میرم کتابخونه درس بخونم. چه کتابخونه؟ میرفتم سینما. یعنی صبح که دوستم میموندم گفتم چه فیلمی عوض شده سینما؟ آره. ای بابا پول از کجا جیر بیارم برم اون سینما؟
چه بهانه بیارم پول گیر بیارم. پول عیدیم هم نگه می‌داشتیم، ما عیدی ها رو میدادن نگه و اونا رو دوست داشتم همینجوری صاف بمونه. تا آخرش ریز اینا رو هم خرج کردیم سینما. دیپلمو که گرفتم من تجدیدی آوردم، خیلی درس نمی‌گم بیهوش بودم یا نمیدونم خلاقیت نه نمیخوندم چون علاقه به این نداشتم و اومدم تهران کلاس‌های کنکور خوارزمه. چرا هنرستان میرک نرفت؟ یه طرفش این بود که فکر می‌کردم اون موقع اون چیزی که خیلی مطرح بود 3 تا رشته خیلی محترمی بود، میدونید ریاضیات بود، طبیعی بود و ادبیات. ادبیات هم همش اینجوری بود. تو اونجا ادبیات میگفتن یعنی ضعیف. هنرستان که خیلی ضعیف، هنرستان فنی داشتیم اونجا. اونایی که ضعیفن میرن. و هنرستان اصلا میرک و اینا هم که خب من نمیخوام اصلا توهین بکنم، اونا محترم بودن واقعا، با جرأت بودن، چیزایی که رفتن اونجا خوندن، ولی میگفتن آدمایی که دید که اینا رو نداره میرن اونجا و پدر مادرم هم زیاد تمایل نداشت بریم اونجا. به هر طریق نشد من برم هنرستان میرک. حالا نمیدونم اگه رفته بودم چه سرنوشتی داشتم.